میخوری؟ اما ایدی شما بفرمایید. آقا ایدی؟ یه پیجی دکتری ندیو؟ بعد تصمیم بگیرم دماغ عمل کنم. زدی؟ احساسون این تغییر ایجاد بود خوب شاید هم بد داره ولی احساس ما خوبه همین گوشی گیری کار نکنیش همین تو خود قشنگ یکی آدم بس قشنگی نیست بس مثلا ما آینه خو میبینم قوس داره کرده مثلا انحراف شدید بینی دارم بینیش همین مثلا هر وقت سرما کنه از اون نسونی با اصلا نفس کشه نفسی سخت به نظر خوبه اگه گوشه میگیری که عملش نکنه این نید برام دیش بگه نه بیان آقاش بودوی آقاش این دو میتونه؟ خب مانا چطور با باینه نرازی کن من راضی نیبم تو که جوونی راضی و بی تو اونو راضی و بی نخواه ماما نقاشی میکشی؟ چه خوشگله نمیدونم بکش چش دو ابرو دماغ دهن یک گردو نه نه گوشه میگیری که عملش نکنه آدم نگیری خودتانی فعلا که او نارم تا ظرفه ما جمع کنم بگو خب اول واسه اونو واسه او دوران او هست آقا ایدی او هستن نری بیا کمکم او خردن باید بینی یه همسان بگو خب او خردن او بتا همین رو یه دقیقه بشون ولی برم او رو باشون صحبت کنم ولی به نظرم قبول میکنم ولی ایتری پشتم بدونه بگی ایتری پشتم داره بگی طوری نیست باید عمل کنه نه همون چی کاره دست در نکنه والا باشه اشکاله خب میترم نه بابا گم طور نه خم مشکلی راضی نیست یا پشت تو بازی کنم آقا ایدی گویی کمک هم نیکنیم نه که بهشون بگم دماغ عمل کنه خب اشکال نداره ولی بیام حداقل کمک هم ضعف شد یه نفر دایی ولی بیام ده دور منه ده ماما بگو پاشو ایگم زینب تو چه که؟ ده بشن نپرسیم راه شکایت که؟ نبیدی دوش همی رو کرکون آوردن بسنش و یه صندلی تا مدم دهنش هم بسن تا بگم یه چه کاریه یه چه رفتاریه یه چه حرکتیه که شما با خودتون نشونیدین قشنگ اگر این چشی کن آدم بدیه برای شکایتش کنی نه که بخندم کوچه بوندین تا با هزار راضیه ولی آخرش همه و بیبی یه چکی بنویسه بگو خب بده به هر دوتاش که پیدلی که خردنه به با معدی رد دومه نگو با همی دست فرمون زم سر معدی ها و در جانم ساعت کشیدی که ببینم ساعت چنده؟ که اینجوری کن یه نگاه کنم بیا جلو من نمیبینم اینجوری کن اینجوری وای خدا بوی این امویدیه؟ آره نه
چی برات کار بگیری؟ اون کار بس؟ مال دینا خیلی کلو رو خودگیان میده حتما دونار آقای بیا این کن اسمشه یه قمقمه اوه میره هست برای بریز منش ماما امو ایدی قرار بود بیاد کمکم قربونت برم خدا یک کمه چه نارات هست چرا ماما آب نداریم زودتر بشورم آب نداشت چقدر سر این همون روز آوردم این همه صرف کنم ها؟ گم خوبش نشد برو بروسی هزار همی بیاره؟ سیستم یه دار نیش میشه چند ای او بخو بیس وقت مو زرده منی جان دادن یه شهر کور شدیم با اون چی داره چه یه رو آنه یه رو بند کیه جانش که؟ ایدی خالدی من آشناد بی اما قصر نمیدونم خواهد ایچی نگاه امام هیچی نگاه خود ایدی زن کدن چشور اون حال اونه تو یه کار سیم پیش ما برم تا اون بانک بیام کمک خدا داری کرم سلام و خدا فرس بوس بزن قدش بزن قدش های خوابی جرد احساس کنم ایدی از اون دسته از آدمانیه که ایگو فقط زن باید کار کنه خیلی ناراحت ها بیام چطور؟ چون 3 بار 4 بار 8 بار بیا کمک محل ننم و به بحانه های مختلف خوش از رو اورا باید یه خب کنسلی بکنم جانم چه نه این خطرناکه این خطرناکه من میکنم برات بده این اینجوریه ماما یک رو بخور از این ور 2 از این ور 1 از این ور 2 بیا مشکل نداره برو دمپای خود تو بپوش داری دمپایی؟ آره ببین قرمزات هم اونجاست بپوش تا بریم هم؟ این تابت های ما بگی درش بیا بیا خب اون یکی هم بپوش بیا میخوام بندشو بندازم بپاد ببین ماما بلش کن بیا بیا دستم جفا جفا نه جفا اینجوری جفا جفا نه بلد نیست ماکان بلده 1 2 3 جفا
مثل ما کن اما فتایی ها بده تا پیرن تا درست کن شعر بخونیم لیلی لی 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 ماجسه اومد افتاد تو هاپور اومد رجی اومد مرغ با پراش نازشه یه پیشی کله گنده ببینم ببینه رسینه باید بریم خونه آقا جون اینا لرم در ماشین رو بزن محکم باز محکم بزن آفرین یا مامانی بود برو مامان جون سلام سیما خان چیه خیلی بابا؟ بشین خیلی خوش آمدید. خوبی بابا؟ پس گیر میری ما گوشت برد دام با بالا. خدا راستی گفت. بفرم بیا ما نخواهم. تو انگور بخور به خدا ما یک تلید کردم یه هم گوشتش بی که خواهمش بقیش هم داشت نصیبینم. ماما خوشمزه؟ خوشمزه؟ کیو؟ خب ماما دخترم گفت من صبحونه نخورد چرا صبحونه به دخترم ندادی؟ آره ماما گفت امروز من هیچی نخورد گفت حالا مامان که من دعواش میکنم واقعی هیچ نخوردی؟ من نمیدونی مامان جون من صبح ساعت 5 صبح بلند شدم رفته بودم رفته بودم با بچه ها تمرین دادمش پیش خواهر آقای دی با هیچی به دخترم نداد آره مامان؟ نه یه هم ریش نبیاید شاید السلام الو بله آقای دی ممنون تشکر همین هونه بابا مینه نام لنانه خونه هونه بابا مینه نام لنانه خونه هونه بابا مینه نام آقای دی بله بیه باش باربارش میمون
بهتون گویم بابا میخوام دماغ عمل کنم. ها. سلام. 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 خبر؟ سلام. بخور خور خبر؟ خوبه خوشین؟ با اون شلوار رو بردار. باشه. اصلا اما چی میرم؟ اما اجازه درس بده که فعلا کس بابام گفت بابا تا نه لنکی پکی بابا مو باندگم یاد باندگم اگه اجازه داره بعد بده حالا برام علی بگم نفت چه سرخودی بی صحابی برم این محلی هم بالا فکرم میگم مهم بابام که بابام راست خود کردی چند سال پیش دماغ ما خواستم عمل کنم با یه تم نلشه الان با 60 میلیون پیل برم خوش خوبه اگه از ما گفتم بفهم برو خود روز اسمی؟ سلام سلام یلا بده بابا. خبر؟ خوبی؟ احوالت چیه؟ بلا فاطمه میره بابا بخوام بابا عمل کنی بابا هم طوری نی برای عملش کن من گفتم لا بی خود کی من تو صاحب نوری بی صاحبی که دماغ من فاطمه بابا آجی به دماغ من بلا من دونستمونه همه عمل کنم فقط موقع پیمان سامرشم انحراف شدید بینی دارم خوی انحراف شدید بینیستی به چه خدا. مانی بینی که انحراف شدید دارید خدا انحراف شدید دارم بعد دورشه که تو دوره کی آقا بچه ما کی دماغ عمل کرده که مثلا من بگم فلان بابا زنی بدبخت بیچاره نه یه خیلی دماغش کلن من نه تو از اون روز که اتاقاتی طوری رو بیاید ها حالا ما هرچی اشکام خواهم هرچی خواستم متقاعدش کنم نترسم نه ولی اصلی تو نمیره تقصیر تو بیاد اگر طوری نمید و فاطمه خود تاله طوری صحبتی کرده دیگه تازگی نه خیلی اصلا هیچی نکن اینطوری نگو نه عمل کن چون دماغ داخل صورته و اون وقتی معاینه خو میبینم حس خوبی با خودم دست میده فاطمه اینقدر سیما بلبل زبونی نکو اما کی به عمل کردین کی پلان کردین کی به امان کردین ما حالا اولین بار ما عمل حالا تو هستی با همه بچه هم نزایی کن نش کن اصلا چند داری اصلا حق داری که بخوای عمل کنی فهم بگم چرا این اتفاقا افتاد نه با خدا ما من هرچی اشکام اصلا قانه نمید یعنی اگر عمل که خودت دونی عمل یعنی چه خیلی آبرو نبری آقا طوری نیست داری همه رو دیم گوده بدا دی بیا برسه الان تا من عمل که من خود رو من اصلا عکس شده و خود من رو من عکسش یعنی نرسی چی عکس دی تو طوری نیست به هیچ وجه اصلا همینی که بخوای عمل کنی نه نوری ما دیگه چی بگو تقصیر همین زینه تقصیر زینه خومه خب طوری هر نیست رو همه در این کار نه که من چه نه نیتری عمل کنی دور دارم بکن که نه بده بده میگه فهمی من یه چیزی خیلی میگی چه؟ بشونه میگی چه آبروی آره نگوه ماما درس فکر همه شخصیتونه تی دوره پروش کردی نبا اینطوری بیاید از بس که تو طرفداری بشی کنی کی به دماغ عمل کرده کی خود دماغ عمل کرده یه دقیقه بیشی آروم بکنی یه چی دستش شکست بکنم ماما جهنم پیش دست 2 ماه 3 ماه برش
بیسه بیده بیشترانده میرسه آی دستو یه دقیقه دیگه آروم آروم بود. سب کن چی بیام زیر دسته بیا دست یک فاطمه یعنی اگه دست دماغ بدون بگو الان دستش کنم صبح پاتا خورده کنم ایران عملی کنم ما تا سکو بهتمو بکشم از پیش برو بر بلش کن ایران عملی کنم تو پانه بکنم دوست داشته بکن یعنی تا ایسا او تا کوتاه نکنم یه کاری کوتاه بگو الان این جوان با ما رو بالاخره خود دیگه نرسید فاطمه چرا تو فاطمه رو یعنی چه هر رو خواه عمل کنه یه روی نه یه روحونه چرا فاطمه رو حتی چیکار دیگران داری؟ نه حتی عمل کرده عمل کرده یعنی میره دلی میگا چی دلت خواه؟ اما بیسا بکی دلت خواه نه دیگه خودم اجازه ورده اصلا دوا بدی ما چیکار انجام شده من باش نیفتی با این بچه زبان آروم خبر ستیت با موی زیر تیت بس که زون دروزی کنه اما بلا کتم که همه شخصیتونه یواش بس پاس همش کنه مثلا دست همش بلیش کنه نفیسه نه گناه نه داره بلیش کنه اصلا نبند نه گناه داره فقط زبونش درازه این مرده زبون و دراز بیجونی او کاش دوز نبرده بود با پاشم بشکنه تا دستش گردنه یعنی بابام خواه برسه اینا من حق لاغر نکنم برم یکم یخ بیارم برم سر دستت فشارش ندید بریم یعنی واقعا مامون دونو این رفتاره نیست او سالم دماغ میشکسته بیخواستم اولش کار رو هم به اتاق عمل فقط به خاطر که این خانم ننشتن فقط این شمر کسی که شمر کرده مثل عملش سال اصلگی عمل وقتی ببین وقتی آدم خیلی داری وقتی آدم یه تصمیمی رو گرفت شما هم باید بپذیرین قرار نیست که همیشون کلی بازی کنیم اصلا ما هیچ وقت نمیپذیریم تا 100 سال دیگه که بگید ما باید آقا ثابت کنم میگم بابا خواهم عمل کنم تمام شرایط شد دارم دماغم انحراف سی چه اجازه نده سی چه نما اجازه بده میخوام درد کنم هرچه بگید که هم چی همه چاش داری خود گناه داره ستیت چی بود چه کبود گناه داره داره دماغ عمل کردن چه نمی‌کنه دماغ مال خوش دوست داره عملش کنه هزینهش حتما داره که خواه عمل کنه نه هیچ هم نه خوش خدا چای دستش من جیب خوشه چاش داری بابا نه بگو ببخشید ماکان بگو ببخشید همه بگو دیگه برای چی نخواه ایگو ما اصلا خمه کوم دیوار چرا مامان چی؟ عمل نکنم؟ دوست داره نه عمل بگو بابام عمل نکنه ما فکر چه؟ صبحی بچم مثل اخلاقش رفتارش تفکرش مثل تفکر پوچیشانیو بود دلش خواهی صبح بچه مردم یاره امیرو دلش خواهی یا ماکان ماما حالا تو نبابی ای بابو طوری نیست دبیر من بله دردش کمتر رو بلش تا حالا بلش دردش کمتر رو دست درد کنه بیا اینو دردش کمتر رو اصلا تقصیر منه که یا امیرو نیاده چی نیایه هر چی میزنی بکی زبونش یعنی دراز بابا با خوب برسه زبان درازی نشون تو خیلی بره کوره خوب بشین تحصیل بابا درد کنی نه خوب برده شو تو چسته محسن و اخلاقا بدتون فکر کنید سلام حتما این دکتری بره دست ما خود که
صرف بگیرش بیام بابات بیام کنم نه گناه داره. سر دستت کنه نه مطمئنم نشکست فقط خوب اسم رادر بکنه فقط. مراقب خود بود سر نکنه وحش. خواهش کنم دردی کنه؟ بابا بهشان چه؟ آدم احترام میده بهشون یا باشون صحبت کنه حرف علیکه میزنه. سلام بسوی فاطمه حاجی بهتری؟ ها خوبه. دستت بهتره؟ مطمئنی؟ میخوای برم دکتر؟ بیتا برم دکتر هم منتظرم بابا با خود برسه بینام ما چه رفتاری بینه داشت. کی برسا؟ سای گریشی لنا برسا سای گریشی یه نکن عزیزم دست دور ملنه. بیا مامان. بیا عزیزم. بیا برو مامانی. بیا. بیا مامانی. چرا؟ چته مامان؟ بیدار شدی؟ آره خواب بود دست مامان درد دست میکنه مامان در کنه کاش کن آج برقو رو بزن. ماما نگاه دستمو داری چیکار کرد؟ دایی دستمو اوخ کرد. دیدی؟ ببین برو دستشو بوسش دیدی؟ کن برو بوسش کن بیا عزیزم. بیا قربونت. گرمت شده بود؟ آره؟ چرا ببینم گرمه آخ مامانی. دست یه مامان باشه. درد دستش میکنه درد دستش می‌کنه. درد میکنه برای چی مامان؟ برای چی میخوای؟ بیا بیا. چی میخوای ماما؟ یه شونه مشکم اینجا دیدم. بیا یه برو بینت برم بیا. مرتب ولد نظافت چی؟ خب هر خواب خوش برسه هم نه مواجه نه نکنه نه نه خوبه حالا میخوام باید ثابت کنم رازش کنم تا بتونی بره دماغ نه اصلا رفتارشون بده اصلا خیلی نه چی تو که لش پرسم اینا چش عصبی بود. بعد علینمون تا حالا نیومطوری کنه. حالا لش پرسم اینا چی تو که ده ولی خواهی تصمیم آخرش خود مال خودت ده خود باید تصمیم بگیری ولی یه نظر بینی خواستی حالا تا بینم بچه اصلا پشیمون هم بود آمد. نه هزینه‌شو داری؟ میبیم ولی بستانم من حالا باید صحبتی کنم با شیبان با این چه رفتاری بیومتر تو پیل بسونه تو چی تو که حالا با شیبان باید صحبتی کنم آجا ناراحت نم حالا میگم تا برم دکتر سی بابا اومده داداشش پیل بسونه تو بشکوی داداش عصبانی های برداشت زیش نیبوه اومد یه داداشش کمکش بسونه باشه دیشه ها واجب استیش زیبایی صورت چه دوست داره صورت چه بهش برسه بدن خوش دوست داره خوشگلشه فرمایش دی